حتما شنیدین که داستانگویی یکی از قدرتمندترین ابزارهاییه برای اینکه شما بتونین نظر یک شنونده و مخاطب رو جلب بکنین، جذبش بکنین به تک تک کلماتی که دارین بازگو میکنین. خیلی از توصیه هایی که در زمینه داستانگویی در واقع شده این موضوع رو خیلی پیچیده میکنه، داستانگویی رو خیلی پیچیده میکنه. ولی داستانگویی خیلی ساده تر از این حرف هست و شما اگر 7-8 دقیقه از وقتتون رو به من بدین، من اینجا میخوام بهتون 5 تا تکنیک برای اینکه چجوری یک داستانگویی خوبی داشته باشیم بهتون بگم. اسم من نگینه، این جمع نویسندگی خلاقه. خیلی خوش اومدین به یک اپیزود جدید. اما قبل از اینکه وارد تکنیک ها بشیم، یه مثال کوتاه از آقای جان کراسینسکی که بازیگر سریال د آفیس هست اگر دیده باشین، یک نمونه قدرتمند از داستانگوییه و شما میبینین که در عرض 20 ثانیه ایشون چجوری یک در واقع یک توصیفی میکنه، یک داستانگویی ارائه میده که خیلی تاثیرگذاره. و در آخر این اپیزود هم شما متوجه میشین، وقتی این ویدیو رو ببینین در آخر متوجه میشین که من میخوام در مورد چه چیزی باهاتون صحبت کنم و اون تکنیک ها به چه دردی میخوره. ویدیو رو ببینین. And then I said, yeah, and he says, who are you visiting here? I said, my wife, and he says, is she an actress? And I said, yeah. He said, would I know her? And I don't know, man. Her name's Emily Blunt. He goes, you? And I went, yeah, and he goes, you married Emily Blunt. And I go, yeah, and he goes like this. Okay, go, let's go. آیا متوجه شدین که چی کار کرد؟ در واقع این آقا نیامد که از وقایعی که اتفاق افتاده اونا رو خلاصه بکنه. نیامد مثلا بگه که مأمور پلیس از من پرسید چه کار میکنی که من مثلا بهش گفتم بازیگرم و خب خیلی تعجب کرد. در واقع ما رو برد به عمق اتفاقی که افتاده و بهترین داستان‌ها و داستانگویی‌ها زمانی اتفاق میفته که شما نیاین وقایع رو خلاصه بکنید. در اصل بهش میگن که در سطح هلیکوپتری نگرش نمیدارین و اون رو زوم میکنین و مخاطب رو میبرین به دل داستان که بتونه با اون اتفاقی که افتاده تعامل بکنه. حالا در ادامه با من همراه باشین که ببینیم اون 5 تا تکنیک چیا هستن برای داستانگویی که بتونه بهتون کمک بکنه. تکنیک اول لوکیشن یا موقعیت. شما توی داستانگویی باید موقعیت رو در واقع بگین که شخصیت شما توی داستان کجا هستش، ولی نه خیلی با جزئیات. مثلا یه مثال بخوام براتون بزنم، میتونین بگین که بعد از ظهر بارانی من در اتاق نشیمن بودم و داشتم کتاب میخوندم. اینجا اتاق نشیمن. یا مثلا سپتامبر 2019 در اتاق کنفرانس داشتم برای ارائه آماده میشدم. اینجا اتاق کنفرانس. وقتی که شما راجع به موقعیت و مکانی که توش هستین صحبت میکنین در بازگو کردن اون داستان و داستانگویی، مخاطب خودش رو توی اون موقعیت تصور میکنه. مثلا اتاق نشیمن، اتاق کنفرانس. حالا چرا گفتم با جزئیات نگین؟ چون خیلی از راویان مبتدی هستن که با جزئیات میان اون اتاق نشیمن و اتاق کنفرانس رو توصیف میکنن. مثلا توی اتاق کنفرانس میز بزرگی بود، 12 تا صندلی بود، اون گوشه فلان چیز قرار داشت. اینا بد نیست، ولی برای داستانگویی شما فقط باید به این اشاره بکنین که در چه موقعیت مکانی هستین و همین کافیه. مخاطب باید این حق رو داشته باشه که تو ذهن خودش در یک اتاق نشیمنی خودش رو تصور بکنه با چیزی که تو ذهن خودش هستن که شما بیاین به ذهنش چارچوب بدین. تکنیک دوم بیان کردن کنش ها هستش. علاوه بر اینکه اومدین موقعیت رو گفتین، حالا بعد ببینیم که توی اون موقعیت شما مشغول انجام چه کاری هستین یا شخصیت داستان مشغول انجام چه کاری هستش. یعنی در واقع فعلها رو بیان بکنین. میتونه راه رفتن باشه، دوچرخه سواری باشه، فکر کردن باشه، نوشتن باشه، ولی باز هم توی
این مورد توی این تکنیک مراقب دوباره توصیفات خیلی جزئی باشین که ما نیازی نداریم به توصیفات خیلی جزئی. اینجوری مخاطب میفهمه که شما مستقیما وارد عمل شدین و ذهن اون رو توی یک مسیر قرار دادین و وقت رو تلف نکردین، مثلا سری رفتین سر اصل مطلب. مثلا توی 2 مثال قبلی که من برگشتم گفتم توی اتاق نشین من روی مبلی نشسته بودم، مثلا داشتم کتاب میخوندم، کتاب خوندن اینجا اون فعلیه، کنشیه که شما دارین میگین. یا نه مثلا در روز آفتابی توی مثلا میدون ولیعصر داشتم دوچرخه سواری میکردم. مخاطب میدون ولیعصر رو میاره تو سرش، دوچرخه سواری رو هم که خب خودش رو توی اون موقعیت تصور میکنه و شما اون کنش و فعل رو اینجا بیان کردید. تکنیک سوم بیان کردن افکارمونه. ما آدم‌ها در طول روز به خیلی چیزا فکر میکنیم و خب یه سری نگرانی ها و ترس ها تو زندگیمون داریم و روی هم رفته یه سری افکاری داریم که در طول روز بر خودشون میان و میرن. و توی داستانگویی ما باید افکارمون رو بدون فیلتر و خام و خیلی خودمونی بیان بکنیم. سعی نکنیم فلسفیش بکنیم. مثلا ما هیچ وقت اینجوری فکر نمی کنیم که اگه یه فرصتی گیرمون بیاد تو ذهنمون برگردیم بگیم این فرصت باعث تعالی من میشه. اینجوری فکر نمی کنیم. و خب توی داستانگویی وقتی یکی داره به داستان شما گوش میده و داره در واقع از شنوای خودش استفاده میکنه و یه چیزی رو نمیخونه، خیلی بهتره که خودمونی صحبت بکنین راجع به افکارتون و یه جورایی هم سعی کنین که اون چیزی که هست رو بیان کنین. مثلا وقتی ما یه دوستی رو میبینیم، خب هیچ وقت پیش خودمون بر نمیگردیم بگیم که از دیدن دوستم هیجان زده شدم. این یه چیزیه که ما در لحظه تجربه میکنیم، ولی اون چیزی که تو افکار ما میگذره اینه که مثلا یه دوستی رو میبینیم برمیگردیم میگیم چقدر خوب، چه حس خوبیه، بعد مثلا مدت ها دیدمش. میبینین این گفتن همچین چیزی باعث میشه که مخاطب خیلی با در واقع داستان شما ارتباط بهتری بگیره. تکنیک 4 بیان کردن احساساتمونه. اینکه چه حسی داریم. بعد از افکار میایم سراغ حس و بهترین داستان‌های احساسی هستن که مخاطب رو وارد یک مسیر عاطفی میکنن که خود مخاطب با خوندن داستان یا با در واقع شنیدن داستان بتونه اون حس رو خودش تجربه بکنه. حس‌هایی راجع به اینکه ناامید شدم، خوشحال شدم، مضطرب شدم، عصبانی شدم. ولی گفتن اینایی که من الان گفتم به همین راحتی گفتنش حسی رو در مخاطب ایجاد نمیکنه. یعنی شما مثلا بیاین بگین که من ناامید شدم موقع داستانگویی، شاید اگر خوندنی باشه خب قضیهش فرق میکنه، ولی ما اینجا داریم راجع به داستانگویی صحبت میکنیم و وقتی شما بگین که من ناامید شدم، برای مخاطب شاید ناامیدی یک شکل و رنگ و حس دیگه‌ای داشته باشه و احتیاج داره که اون حس رو درک بکنه، نه اینکه فقط کلمش رو بشنوه، یه چیز کلی بشنوه از ناامید شدن. مثلا ناامید شدن میتونه اینجوری باشه که نشستم به مثلا دیواری تکیه دادم، دست و پامو دراز کردم و آه بلندی کشیدم. می‌دونی مثلا اینجوری خیلی در واقع تجربه بصری بهتری برای مخاطب داره. یا مثلا از مضطرب شدم، مثلا اگر بگی مضطرب شدم، خب مضطرب شدن یه رفتاری توش هست دیگه. مثلا میتونی اینجوری توصیف کنین که انقدر مضطرب شده بودم که مثلا دائم هی خودکار رو مثلا میکوبیدم روی میز، تکون میدادم، پامو تکون میدادم، مثلا ناخون میجاییدم. میدونین اینجور چیزا وقتی اون حس رو سعی کنین توصیف بکنین توی داستانگویی، باز هم چی میشه؟ مخاطب ارتباط بهتری با داستان شما میگیره. تکنیک 5 گفتگوه یا یه جورایی همون دیالوگ هایی که بین شخصیت ها صورت میگیره. احتمالاً داستانی که میخواین بازگو بکنین و یا حالا داستان هایی که دارین احتمالاً نداره، بیشتر از یک شخصیت ممکنه داشته باشن و خب خیلی خوبه که ما بتونیم دیالوگ ها و گفتگوهای بین شخصیت ها و اینکه به چه چیزی حالا فکر کردن، چه احساسی کردن، حالا چی میخوان بگن رو توی داستانگویی بیان بکنیم. مثلا به جای اینکه برگردیم بگیم که دوستم از من خیلی ناامید شد، خب باز اینجا دوباره یه ذره مبهمه.
ناامید شدن یا خب چی شد ناامید شد، چی گفت بهت، این ناامیدی رو که دوستت یعنی فهمیدی که ازت ناامید شده میتونی با اون گفتگو که بینتون شکل گرفته بیان بکنی. مثلا به جای اینکه برگردی بگی دوستم ازم ناامید شد، برگردی بگی که مثلا دوستم رو به من کرد و بهم گفت مثلا چه می‌دونم فیلیپ این چه کاری بود، این چی بود گفت. خب و بعد مثلا در قالب گفتگویی که بینتون صورت میگیره نشون میدین که اوکی این دوسته، حالا از این آقای فیلیپ که من مثالش رو زدم، ناامید شده. و خب گفتگو یکی از ابزارهای خیلی ساده و قدرتمند برای داستانگویی و در واقع بیان کردن همون افکار و احساس و هر عملیه که شما داشتین انجام میدادین. این 5 تا تکنیک چی بودن؟ بیان کردن موقعیت، بیان کردن کنش یا حالا اون فعالیت که دارین انجام میدین، بیان کردن افکارتون، بیان کردن احساساتتون و در نهایت بیان کردن گفتگو. این 5 تا تکنیک خیلی میتونن داستانگویی رو مسیرش رو براتون راحت تر بکنن. حالا چه یه داستانی رو نوشتین و میخواین بخونین برای مخاطب یا نه همینجوری میخواین داستانگویی بکنین، این 5 تا تکنیک میتونه به حتی مربیای مهد کودک، والدین که برای کودکانشون میخوان یه داستانی بالاخره بخونن شبا موقع خواب یا حالا برای سرگرم کردن یا برای یک فعالیتی میگم توی مهد کودک یا مدرسه خیلی کارآمد باشه، خیلی کارایی داشته باشه و امیدوارم که واقعا کارایی داشته باشه. برای شمایی که مخاطب ما بودین نگاه کردین، مرسی از تمام حمایتاتون. ما رو سابسکرایب بکنین، اون زنگوله رو هم بزنین برای اینکه ویدیو جدید گذاشتیم ازش مطلع بشین. دوستتون دارم، تا اپیزود بعدی، خدافظ.